ما معمولاً وقتی از سبک زندگی حسینی حرف میزنیم ذهنمون میره سمت مفاهیم بزرگی مثل مقاومت، عزت، ایستادگی در برابر ظلم و مسئولیت اجتماعی. اما یک سوال مهم، اگر همه این مفاهیم وارد خانواده ما نشن چقدر واقعی هستند؟ اگر محبت، صبر، کرامت و احترام در نزدیکترین رابطه زندگی ما دیده نشه، آیا میتونیم بگیم واقعا حسینی زندگی کردیم؟ امروز میخوام وارد حساس ترین میدان زندگی بشیم، خانواده. خانواده فقط یک محل زندگی نیست، فقط جایی نیست که چند نفر زیر یک سقف زندگی کنند. خانواده بنیان کوچک جامعه است. اگر این بنیان محکم باشه، نسل بعد با محبت، عزت، صبر و توکل رشد میکنند. اما اگر این بنیان ضعیف بشه، آسیبش فقط به خونه نمیرسه، به شخصیت فرزندان، به روابط اجتماعی و حتی به آینده جامعه هم سرایت میکنه. یعنی اگر بخوایم جامعه‌ای سالم داشته باشیم باید از خانه شروع کنیم. تا اینجا در سلسله برنامه‌های فراتر از عاشورا حسینی باش گفتیم که سبک زندگی حسینی تنها چند توصیه اخلاقی ساده نیست، بلکه منطقی کامل برای ساختن انسان، جامعه و مقاومت اخلاقی هستش. از نسبت انسان با حقیقت و مسئولیت گفتیم، اما حالا وارد جایی میشیم که همه اون حرفها اونجا امتحان میشن، یعنی خانه. یعنی این بخش فقط درباره خانواده داشتن نیست، درباره حسینی ساختن خانواده هست. و میخوایم از یک نقطه مهم شروع کنیم که حتی شاید بحث انگیز باشه. آیا ابراز محبت از ابهت انسان کم میکنه؟ آیا مرد قوی باید احساساتش رو پنهان کنه؟ آیا احترام و صمیمیت نشانه ضعف هستند یا نشانه بزرگی روح؟ بعضیا فکر میکنند اگر مردی به همسرش محبتش رو آشکارا ابراز کنه یا به فرزندانش زیاد ابراز علاقه کنه از ابهتش کم میشه. اما وقتی به سیره امام حسین علیه السلام نگاه میکنیم دقیقاً با یک تصویر متفاوت روبرو میشیم. در مکتب حسینی قدرت با عاطفه در تقابل و تضاد نیستند، بلکه در کنار هم معنا پیدا میکنند. اتفاقاً عاطفه نشانه کوچکی روح نیست، نشانه بزرگی روح هست. شعری از امام حسین علیه السلام اینطور نقل شده: لعمری اننی لأحب دارا تکون بها سکینة و رباب. یعنی به جانت سوگند من خانه ای را دوست دارم که در آن سکینه و رباب باشند. دقت کنید، این فقط یک جمله عاطفی ساده نیست، این یک نگاهه، یک مکتبه. یعنی امام حسین علیه السلام با صراحت و زیبایی اعلام میکنه که خانواده کانون محبت و آرامشه. اینجا دقیقاً باید روی یک نکته مکث کنیم. تکریم فقط به این معنا نیست که کسی رو دوست داشته باشیم. تکریم یعنی جایگاه او رو به رسمیت بشناسیم. یعنی همسر برای تو یک همراه تکراری نیست. فرزند برای تو فقط کسی نیست که باید مدیریت بشه، بلکه هر کدام انسانی صاحب کرامت هستند، صاحب احساسند، صاحب شأنند و باید این شأن در رفتار ما دیده بشه. سیره امام حسین علیه السلام
فقط در روزهای آرام به ما درس نمیده، در سخت‌ترین لحظات هم به ما درس میده، حتی در فضای سنگین کربلا. امام در اون فضا هم از ابراز محبت و آرام کردن خانواده غافل نبود. یعنی در اوج بحران هم خانواده از دایره توجه عاطفی بیرون نمیره. این خیلی مهمه. بعضیا در سختی ها عصبی تر میشن، سردتر میشن یا از نظر عاطفی از خانواده فاصله میگیرن. اما در سیره حسینی خانواده درست در لحظه بحرانی باید بیشتر پناه بگیره. یعنی خانه حاشیه زندگی نیست، اولین پناهگاه عاطفی انسانه. حالا سوال اصلی اینه، این حرفها رو چطور در زندگی امروز خودمون پیاده کنیم؟ اول، محبت رو پنهان نکنیم. همسر و فرزند ما فقط نباید محبت رو حدس بزنند، باید اونو بشنون. دوم، تکریم رفتاری داشته باشیم. یعنی وقتی همسر یا فرزندمون حرف میزنه واقعا گوش بدیم. سوم، اجازه ندیم رابطه ها سرد و مکانیکی بشن. خیلی از خونه ها از کمبود امکانات آسیب نمیبینن، از کمبود ابراز محبت آسیب میبینن. گاهی یک جمله ساده، یک تشکر، یک نگاه مهربان یا یک گوش دادن واقعی میتونه حال یک خونه رو عوض کنه. اما اینجا یک سوال خیلی جدی مطرح میشه. اگر ابراز محبت اینقدر مهم هست، چرا برای بسیاری از ماها این مقدار مشکله؟ چرا بعضی ها دوست دارن اما نمیتونن ابراز کنن؟ چرا بعضی از خونه ها از نظر عاطفی فقیر میشن، در حالی که شاید هیچ کس تو اون خونه بدخواه دیگری نیست؟ به نظر شما مشکل از کجاست؟ از شرم، ترس از قضاوت، از تربیت اشتباه یا از عادت به سکوت؟ این سوال رو جدی بگیرین، چون پاسخ به اون میتونه خیلی از رابطه های ما رو نجات بده. پس اگر بخوایم این بخش رو در یک جمله خلاصه کنیم، باید بگیم خانواده حسینی خانواده‌ای که در اون محبت فقط احساس نمیشه، ابراز میشه. احترام فقط ادعا نمیشه، در رفتار دیده میشه. و تربیت فقط با حرف انجام نمیشه، با الگو بودن منتقل میشه. اگر دوست دارید در ادامه این مجموعه با هم درباره مدیریت عاطفی در بحران، پرورش عزت و حیا در فرزندان و ساختن یک الگوی عملی از صبر و توکل در خانه صحبت کنیم، حتما این ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و اگر احساس میکنید این محتوا میتونه به خانواده ها کمک کنه، از اون حمایت کنید و برای دیگرون هم بفرستید. حتما تو کامنت ها برای من بنویسید به نظر شما سخت‌ترین مانع برای ابراز محبت علنی در فرهنگ ما چیه؟ من کامنت ها رو با دقت میخونم، چون ادامه این مسیر رو میخوایم با هم بسازیم.